سلام، من حسین هستم و اینجا کانال خانم و آقای معمار. ما توی این کانال راجع به معماری منظر و مسائل مربوط به اون صحبت میکنیم. خوشحال میشم که قبل از هر چیزی کانال ما رو سابسکرایب کنید. اگر از ویدیوهای ما خوشتون میاد اونها رو لایک کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارید. یکی از کارهایی که ما توی این کانال داریم انجام میدیم و تا حالا 2 قسمت راجبش در واقع ساختیم، نرم افزار اسکچاپ. راجع به این نرم افزار صحبت میکنیم، چیزایی که خودمون بلدیم و با شما به اشتراک میذاریم. بریم راجبش صحبت کنیم. خب من قبلا نرم افزار رو باز کردم. توی قسمت‌های قبلی که حالا من لینکاشو میذارم، ما راجع به حالا اون مقدمات کار و تنظیم این صفحه چجوری اون رو به این شکل در بیاریم و همینطور یه سری ابزارهای انتخاب و حالا جابجایی توی صفحه صحبت کردیم. امروز می‌خوایم راجع به یه سری ابزارهای ترسیم و یه سری از دستورات اولیه اسکچاپ صحبت می‌کنیم، در واقع کارهایی که تقریبا مقدمات ترسیم با اسکچاپ هست. خب من از اینجا شروع میکنم امروز. این بذارید من اول این آدمکه رو پاکش کنم. خب میام از اینجا شروع میکنم. این علامت مداد. خب ما میخوایم اینجا ترسیم کنیم. حالا این ترسیم که 2 بعدی باشه، 3 بعدی باشه، هر چیزی. ابزار ترسیم ما این مداده. من روش که کلیک کنم، این نوت رو روش ببرم، کلمه لاین رو می‌نویسه. روش کلیک کنم، کرسر من به شکل یه مداد در میاد و حالا هر جای صفحه من کلیک کنم و ادامه بدم، مثلا یه جای دیگه صفحه کلیک کنم، اینه که یه خط برای من ترسیم میکنه. اونتا حالا میبینید که این خطای منفرم اگر اوربیت بکنم، ببینید مثلا این چجوری برای من ترسیم که هر کدوم توی یه صفحه، هر کدوم در واقع یه شروع و در واقع پایانی داره. حالا بریم یه خورده دقیق‌تر راجع به این صحبت میکنم. چند تا کنترل زد بزنم برگردم به صفحه اصلی. اوکی. فرض کنید من میخوام الان دوباره ابزار انتخاب کنم. یکی از راههایی که در واقع من این ابزار رو انتخاب کنم، دکمه L هست روی کیبورد. لاین اینجا ببین رو خودش در واقع برام کلمه لاین رو مینویسه که موس رو برام روی کلمه لاین رو مینویسه. روی کیبوردم L رو بزنم همون کار برای من انجام میده. حالا من میام از این نقطه یه جورایی حالا 0 اون نقطه محل برخورد محور آبی و سبز و قرمز در واقع شروع بکنم. اینجا که کلیک بکنم این میشه نقطه شروع کار من. این پایین میبینید یه سری عدد و رقم داره مینویسه. این متر رو که اینجا نوشته، این همون واحدیه که ما اول کار که اسکچاپ رو میخوایم ران بکنیم. تو قسمت‌های قبلی توضیح دادیم راجبش که چجوری واحد انتخاب میکنیم. این همونه، یعنی الان بر اساس متر داره انتخاب میکنه. این یه نکته بعدی، من این کرسرم رو در هر سطح به هر سمتی که ببرم، این مثلا روی در راستای محور قرمز باشه، رنگش قرمز میشه، یه جورایی لاک میشه، اینجا یه کوچولو لاک میشه. اگه اینجا بیارم همینجا، حالا بذار من یه جای دیگه کلیک کنم، مثلا میام اینجا کلیک میکنم، این باشه نقطه شروعش بهتر دیده میشه. من اگه بیام اینو در راستای محور سبز نگه دارم، ببینید این رنگش سبز میشه. اگه در راستای محور آبی ببرم همینطور، در راستای محور قرمز همینطور، یعنی الان موازی محور قرمز. پس اینجوریه دیگه، من یه جا کلیک میکنم، یه جای دیگه هم کلیک میکنم و این خط رو برای من میکشه. من میتونم اندازم بهش بدم. مثلا فرض کنم من میخوام اینجا کلیک کنم، در راستای محور قرمز یه خط بکشم به طول 10 متر مثلا. این نقطه اول رو کلیک میکنم، راستا رو میارم، یه 10، چون متر خودش الان واحد، ما رو واحد متر در واقع تنظیم کردیم، 10 رو تایپ میکنم، اینتر رو میزنم، خودش یه خط به طول 10 متر توی اون راستایی که در واقع موس من قرار داشت برای من ترسیم میکنه. حالا مثلا میخوام اینجا دوباره بیام تو راستای محور سبز دوباره یه خط بکشم به طول مثلا این بار 5 متر. 5 رو تایپ میکنم، اینتر رو میزنم. حالا میخوام بیام در راستای محور قرمز مثلا 10 متر، اینتر، و میام. حالا من اینجا اگر فرض کنیم میخوام تبدیل کنم به یه مستطیل، من اگر بیام توی راستای محور سبز 5 رو تایپ کنم، این تبدیل میشه به یه مستطیل. میتونم اینو همینجوری بیارم اینجا، اسنپ اصطلاحاً به وجود، یعنی به محض اینکه روی اند پوینت، رو کلمه اند پوینت رو می‌نویسه روی کرسر، بیارم اینجا، خودش تشخیص میده که این یه نقطه شروع در واقع خطه. من همینجا کلیک میکنم و این در واقع بس چون که یک صفحه برای ما تشکیل میده، دیگه از دستور خودش خارج میشه، ادامه نمیده. ببین اینجا الان یه مستطیل برای ما ترسیم که گفتیم اسکچاپ با صفحه ها کار میکنه. یعنی اگر توی یک صفحه
تعدادی خطوط باشن که ترسیم کنیم که اینا همدیگر رو قطع بکنن، در نهایت این تبدیل به یه صفحه میشه و با این صفحه در واقع میتونه کار بکنه. مثلا فرض کنیم الان بیام اینجا، حالا برای که این مفهوم صفحه رو در واقع ما بتونیم یه بار دیگه ببینیم، مثلا من اینجا حالا یه شکل نامنظمی مثلا میکشم، میام اینجا در راستای محور مثلا اینجا و اینجا. ببین الان اینجا دوباره یه صفحه برای من تشکیل داد. می‌بینید؟ یکم اینو اوربیت کنم شما متوجه میشید. حالا یه چیز دیگه، الان ما اینجا یه خط داریم که اینا یه نقطه برخورد دارن. من اگر بیام این ته این از ته این به ته یکی دوباره یه خط بکشم، اینم خودش دوباره تبدیل میکنه به یه صفحه. خب حالا یه چیز دیگه راجع به دستور لاین من اینجا بهتون بگم. فرض کنم من اینجا کلیک میکنم و میخوام در راستای محور قرمز یا آبی یا سبز خطمو بکشم. نقطه شروعمو کلیک کردم، حالا دیدید. حالا قبل از اینکه بخوام نقطه بعدی رو کلیک کنم یه اندازه رو بدم، از این کیبوردهای جهت‌نمایی، دکمه‌های جهت‌نمایی روی کیبورد استفاده. مثلا دکمه بالا رو بزنم، این میاد تو محور آبی، ببینید لاک میشه اینجا. اگه دکمه چپ رو بزنم میره تو راستای محور سبز و اگه دکمه راست رو بزنم میاد تو راستای محور قرمز. پس اینجوری من میتونم تو این سه تا جهت اصلی کار کنم. مثلا الان دکمه قرمز رو زدم، حالا مثلا میخوام توی این جهت، مثل ایکس و وای و زد نیست که حالا مثبت و منفی داشته باشه، یه جاهای ما این کار انجام میدیم. ولی مثلا من تو این جهت میخوام حالا یه خط بکشم، مثلا 4 متر، 4 رو میزنم، اینتر رو میزنم، یه خط به طول 4 متر در راستای محور قرمز برای من میکشه. یا مثلا میخوام یه خط از اینجا مثلا در راستای محور آبی به طول مثلا 7 متر بکشم. من موسمو حرکت بدم یه جایی یهو لاک میکنه رو محور آبی، ولی برای اینکه بخوام یه خیلی دقیق باشم و دیگه خیالم راحت باشه که توی این محوره، دکمه بالا رو میزنم، این میاد توی جهت محور آبی. و حالا مثلا گفتیم چه 7 متر، مثلا 7 رو میزنم، اینتر رو میزنم، این یه خط برای من میکشه به طول 7 متر در راستای محور آبی. چون هنوز به صفحه تبدیل نشده، میبینید که دستور ادامه داره. یعنی من میتونم الان برم یه جای دیگه هم دوباره کلیک کنم. مثلا میتونم بیام اینجا کلیک کنم تبدیل به یه مثلث بشه. من اینجا یه مثلث قائم الزاویه دارم دیگه، چون این در راستای محور قرمز بود، این در راستای محور آبی، این زاویه 90 درجه میشه. و چون یه صفحه تشکیل میده دیگه دستور ادامه نمیده. من میتونم یه خط دیگه بکشم، یا اینکه من حالا یه دکمه اسپیس رو بزنم، از دستور دیگه کلا میاد بیرون. یه بار دیگه امتحان میکنیم. من اینجا کلیک میکنم، در راستای محور آبی مثلا یه خط میکشم به طول 5 متر. از اینجا در راستای محور قرمز یه خط میکشم به طول مثلا 3 متر. حالا نمیخوام ادامه بدم دیگه، نمیخوام اینو وصل کنم به این، میخوام اینجا دست کارو تموم کنم. دکمه اسپیس رو میزنم، از دستور خارج میشم. حالا اون ترسیمی که میخواستم رو انجام دادم. پس این راجع به دستور لاین. نکته‌ای که داشتیم که خط رو صاف میکشید، یعنی نقطه شروع انتها، و اندازه شما میتونستیم در واقع تنظیم کنیم و جهتش رو میتونستیم تنظیم کنیم و کارمون رو انجام بدیم. بغلش در واقع دستوری داره فری هند. این دیگه اسمش روشه دیگه، فری هنده. من اینجا انتخابش میکنم، این شکل کرسر موسم یه همون مداد است، پایینش یه آیکون کوچولوی یه خطه که در واقع انگار با دست کشیده شده. من اینو یه جا کلیک کنم و درگ کنم، هر مسیری که دنبال کنم اونجا اون خط برای من میکشه. نگاه کن الان این تو همه رو اومده توی صفحه اینجا کشیده مثلا. یا مثلا فرض کنم من بیام اینجوری، مثلا این وقتی آبی رنگه یعنی داره توی این محور آبی کار میکنه. ببینید حالا من اگه مثلا بیام اینجا فرض کنم یه خط بکشم که این یه جای همدیگر رو هم قطع بکنه، این تیکش تبدیل به یه صفحه میشه. حالا ممکنه توی بعضی از مدل سازی به دردتون بخوره. من حقیقتا تا حالا موردی نبوده بخوام از این استفاده بکنم، حالا شاید برای شما پیش بیاد. خب یه دستور دیگه اینجا هست به نام رکتنگل، اسمش روش رکتنگل. این برای ما، من روش کلیک کنم میبینید که همون مداد یه علامت مستطیل کنارش هست. این برای ما مستطیل میکشه دیگه، نمیخواد من دونه دونه هر خط رو بکشم، حالا اندازه بدم و اینا. یه جا مثلا من اینجا کلیک میکنم، همینجوری که در واقع ادامه میدم میتونم هر جای دیگه کلیک کنم، یه مستطیل برای من میکشه.
حالا مثلا فرض کنیم من میخوام این مستطیل رو بکشم ولی اندازه‌ش رو میخوام تنظیم کنم. مثلا میخوام طول و عرضش 5 متر و 7 متر باشه. اینجا کلیک میکنم روی کیبورد. ببینید این پایین الان 2 تا اندازه برای من نوشته. یه عدد نوشته m که اون متره، یه کاما و یه عدد دیگه و m که دوباره اونم متر. یعنی طول و عرض رو اینجا برای من نوشته. من اگر بیام اینجا مثلا بزنم 7 متر 7 و همون کاما و مثلا 10، یعنی یه مستطیل با ابعاد 7 و 10 متر، اینتر رو که بزنم این مستطیل رو برای من میکشه با ابعاد 7 متر در 10 متر. یه بار دیگه امتحان میکنیم. مثلا من اینجا میام دوباره تایپ میکنم مثلا 12 و مثلا 6. این عدد اول میشه این 12 و 6. این مستطیل با اینا. حالا یه چیزی در نظر بگیریم. من الان اینجا وقتی این رو کشیدم خودش یه مستطیل آبی رنگ کنار اون کرسر کشیده. یعنی چی؟ یعنی داره توی صفحه‌ای کار میکنه که این محور آبی عمود بر اونه. یعنی در واقع داره تو صفحه قرمز و سبز اینو میکشه. حالا فرض کنیم من میخوام یه جوری اینو بکشم توی صفحه نباشه. حالا من علامت بالا رو بزنم روی کیبورد، دکمه جهت نما بالا رو بزنم، این میشه همون آبی گفتیم که تو ترسیم خطام آبی. مثلا دکمه چپ رو بزنم الان میبینید اینو این سبز شد دیگه. اینو جوری میکشه که این میاد توی محور، توی صفحه‌ای قرار میگیره که محور سبز عمود بر اونه، ولی بقیه چیزاش همونه دیگه. مثلا من الان میخوام یه فرض کنید تایپ میکنم 10 و مثلا 5، یه مستطیل با ابعاد 10 متر در 5 متر برای من میکشه جوری که ببینید در واقع توی صفحه آبی و قرمز محور سبز برش عمود. خب این در واقع می‌بینیم که این دستور رکتانگل. خب اینجا یه دستور سرکل داریم، اسمش روشه دیگه، دایره. من اینجا انتخابش میکنم، یه جا کلیک میکنم تو صفحه، اون شعاعش، اون مرکز، اونجا که اول کلیک کردم میشه مرکز و این چیزی که ادامه میدم میشه شعاعش. مثلا یه دایره به شعاع 10 متر اینجا برای من میکشه. همونطور که میبینید این اگه خیلی بهش دقت کنیم یه دایره کامل نیست، یه چند ضلعی با تعداد ضلع‌های خیلی زیاد. چرا این کارو میکنه؟ اگه بخواد یه دایره کامل که در واقع ترسیم بکنه، خب تعداد این خیلی زیاد میشه این آبجکت ها و حجم ما سنگین میشه. در حالی که اگر این مثلا یه دایره باشه که من از دور میخوام تو مدل اصلی بهش نگاه کنم، عملاً دایره دیده میشه. پس بنابراین میاد این کارو میکنه که حجمو سبک کنه. حالا اگه من به هر دلیلی بخوام تعداد این چند ضلعی ضلع‌های کوچولو کوچولو رو مثلا بیشتر کنم که این نرم‌تر بشه حجم من، چیکار میکنم؟ این دایره رو انتخابش میکنم. توی این تری هایی که اینجا داریم یه در واقع تری داره به نام انتیتی اینفو. من اگر روی این کلیک بکنم اینجا مشخصات این در واقع این آبجکت رو من میده. من اینجا یه دایره دارم با شعاع 10 متر و تعداد 24 تا سگمنت. من اگر این سگمنت رو مثلا بکنم 40 تا، 40 رو تایپ میکنم، اینتر میزنم، ببین این نرم‌تر میشه. خب به تم حجم منم سنگین‌تر میشه. یا مثلا این شعاع رو بکنم 5 متر، ببین کوچیک‌تر شد. تمام آبجکت هایی که اینجا ما ترسیم میکنیم توی این تری ما میتونیم در واقع چیزهای مختلفش رو کنترل بکنیم توی انتیتی اینفو. خب بغل این سرکل یه در واقع دست آیکون دیگه داریم، پلیگون، که این اسمش روش پلیگون میکشه برای ما چند ضلعی میکشه. در حالت دیفالتش الان 6 ضلعی. مثلا من اگر الان قبل از اینکه ترسیمی انجام بدم فرض کنیم میخوام یه مثلث بکشم، این اگر 3 بزنم و اینتر کنم ببین آیکون تبدیل میشه به یه مثلث، یه 3 ضلعی. کلیک میکنم مثل دایره است دیگه، مثلا یه شعاع میکنه در واقع یک، اگر مثلا فرض کنم مثلا این 5 رو اینجا تایپ کنم یه مثلثی میکشه در واقع داخل یک دایره به همون مرکزی که اول کلیک کردیم که شعاع اون دایره اون عددیه که ما تایپ کردیم. حالا فرض کنم من میخوام مثلا یه مثلا 8 ضلعی مثلا بکشم، 8 رو تایپ میکنم، اینتر میزنم، یه کلیک میکنم، این میشه مرکز اون دایره و ادامه بدم مثلا به شعاع 10 متر میاد. یه حالا این تداخل پیدا کرد، یه 8 ضلعی میکشه با در واقع در داخل یک دایره که اون دایره شعاعش
8 متر 10 متر اینجا 10 متر تایپ کردیم. خب حالا اگر من بیام یه کار دیگه بکنم، من اینو کلیک میکنم، همون 8 ضلعی رو دارم. ببینید الان من اینجا کلیک میکنم، هم دیدید دیگه یه دایره در واقع در بیرون این میکشه. من اگر بیام دکمه قبل از این در واقع یه بار دیگه من انجام بدم، من اینجا کلیک میکنم، این میشه مرکز اون دایره رو یکم بزرگتر میارم. هنوز کلیک نکردم. ببینید یه خطچینی از دایره بیرون این 8 ضلعی برای من کشید. من اگر کنترل رو بزنم چی میشه؟ ببینید اون در واقع اون شکل من میفته بیرون دایره. متوجه شدین چی شد؟ یه بار دیگه من الان دوباره کنترل بزنم برمیگرده داخل دایره. ببینید این تغییرش توی اینه. اون شکل محاطی و محیطی این میشه شکل در واقع این الان 8 ضلعی هم محاط بر دایره است، این محیط بر دایره است. یا شاید برعکس میگم نمیدونم، ولی هر حال این تفاوتش رو اینجا توی تصویر خودتون میبینید. یه بقیه چیزاش عین همون. اما الان من بخوام یه قطعه از یه دایره رو یه آرک بکشم، چه اتفاقی میفته؟ اینجا یه دستور داریم به نام آرک. قبل از اینکه اینو بگم یه تری دیگه اینجا من بهتون معرفی بکنم. یه تری داریم، تری به نام اینستراکتور. من اگر روی این کلیک کنم این چه اتفاقی میفته؟ من این یکم ببندم. من وقتی اینجا کلیک میکنم ببینید اینجا میاد یک خلاصه ای از این در واقع که این دستوره چجوری کار میکنه رو به من میگه. ببینید مثلا گفته اگه میخواین این کارو بکنید، یک مثلا فلان کارو بکنید، دو فلان کارو بکنید، همینجوری داره توضیح میده. یه بخشی از هات کیاشو میده، مثلا چه کلیدایی که من اینجا میتونم باهاشون کار بکنم، چه اتفاقی براش میفته. این برای همه دستورا اینجاست. خب حالا میام سر همین دوباره آرک من کلیک میکنم، میاد اینجا. در نگاه اول من اینجا یک کلیک میکنم، اینجا در واقع یک شعاعی رو به من میده که من توی این زاویه که میبینید اینجا قرار داره. اینجا کلیک کنم یه آرک برای من میکشه با این زاویه، هر زاویه که حالا من بخوام انجام. این پایین مثلا من میتونم اول این کار انجام بدم، یه بار دیگه انجام میدیم. این آرک اینجا کلیک میکنم، انگار من میخوام یه مرکز دایره بکشم. مثلا چقدر فرض کنید شعاع این دایره میخواد بشه 10 متر. کلیک میکنم، حالا هر چقدر من موس رو بچرخونم ببینید یه زاویه از یه داره. مثلا میخوام این بشه 220 درجه. 220 رو تایپ میکنم، اینتر میزنم. این الان در واقع اومده یه آرک برای من کشیده که شعاعش 10 متره و 220 درجه از یه دایره رو پوشش داده. اون قضیه تعداد سگمنت هم سر جاشه دیگه. من دوباره اگه اینو انتخاب کنم و مثلا بیام اینجا توی انتیتی اینفو، ببین دوباره این سگمنتش 12 تاست. مثلا اگه من اینو بکنم 24 تا، این یه خورده اسموت تر میشه. دوباره یه دستوری بغلش هست به نام 2 point arc. این یه تفاوتی با اون داره. من حالا اینو انتخاب میکنم، میام اینجا یه کلیک میکنم، حالا توی محوری یه کلیک دیگه میکنم. ببینید نحوه ترسیمش متفاوت شد دیگه. انگار که من اول و آخر یه آرک رو مشخص کردم، بعد حالا توی این در واقع راستا دارم نقطه اون اکسترموم آرکم رو در واقع دارم مشخص میکنم که در نهایت این یه بخشی از یه دایره هست دیگه. حالا این جهتش هم مثل همه دستورا میتونه تو راستای محور آبی یا مثلا حالا اگه تو محور سبز الان نمیتونه باشه چون زاویه‌اش فرق میکنه. مثلا این شکلی باشه. ببین یه آرک اینجوری برای من ترسیم کرد. باز من اینو انتخاب میکنم، اینجا یه کلیک میکنم، میام اینوار توی راستای محور قرمز یه کلیک دیگه میکنم و تو راستای محور سبز مثلا این بشه 20. در واقع این یه دایره است، یه بخشی از یه دایره است که شعاعش 20. در واقع به این شکل این آرک رو برای من میکشه. یه دستور دیگه داره 3 point arc. این هم باز امتحانش میکنیم. انتخابش میکنم، یه جا کلیک میکنم، دوباره یه نقطه دیگه. ببینید چه اتفاقی میفته. این یه چیزی شبیه همون 2 point arc با این تفاوت که در واقع داره یه آزادی عمل بیشتری به من میده. من میتونم راحت تر تو جهات مختلف اینو ترسیم بکنم. راستشو بهتون میگم من خودم شخصا بیشتر از این 2 point arc استفاده میکنم. این دوتا خیلی به ندرت به کار من میاد. دستور بعدی هم پایه. در واقع میاد یه
قطاع از یه دایره رو برای شما ترسیم میکنه. تفاوتش میدونید چیه؟ اون 2 پوینت آرکه، ببین مثلا این 2 پوینت آرکه این میاد شروع انتها رو میده، ولی بعد این دوتا رو به هم وصل نمیکنه. این یکی نه، این میاد شروع آخر آرک رو میده، بعد یه قطاع از یه دایره، یه قاچ پیتزا مثلا به ما داره تحویل میده. خب این در واقع همه دستورات ترسیم اسکچاپ با همین چند تا در واقع دستوری بود که ما اینجا بهش پرداختیم. شما با همین تعداد دستورها میتونید تقریبا هر حجمی بخواید ترسیم بکنید. یه خورده دید سه‌بعدیتون کامل باشه، بدونید که یه حجم پیچیده رو چجوری تبدیلش کنید به چند تا حجم ساده، به راحتی میتونید اینو ترسیم کنید. خب فکر میکنم برای این جلسه کافی باشه. ما توی این جلسه راجع به دستورات ترسیمی اسکچاپ صحبت کردیم: خط، مربع، مستطیل، دایره، آرک ها و چیزهای از این دست. قبل از اینکه این قسمت رو تمام بکنیم مجددا ازتون درخواست میکنم که کانال ما رو سابسکرایب کنید. اگه از این ویدیو ما خوشتون اومد حتما اون رو لایک کنید، به دوستانتون معرفی بکنید و ما رو دنبال بکنید. تا جلسه بعدی.